سلام. بگو دوستان سلام. امروز میخوایم با آلما موقعی که میخواد چرت وسط روزشو بزنه بریم ببینیم شهر کوچیک ما چیا داره. بریم؟ آره مامان؟ بزن بریم. آلما بعد از چند دقیقه راه رفتن تقریبا دیگه خوابالو شده. نزدیک هر جایی که خونه باشه تو دانمارک یه جای بازی هست بر بچه ها. اینجا هم یه چند 10 متر با خونه ما فاصله داره. خب اینجا نوشته بومبرگن. اینجا ورودیه که خونه های ما قرار داره. خونه ها تو دانمارک با هم قاطی پاتی درستشون نمی کنن. مثلا تو اینجایی که ما زندگی میکنیم اسم این خیابون اصلی بومبرگنه. بعد تمام کوچه های فرعی فقط با پلاک ها مشخص شده. مثلا نوشته از پلاک 40 تا 48 توی این فرعیه. هیچ وقتم زوج و فرد قاطی نیست. یعنی همیشه توی دانمارک مثلا اگه توی یه کوچه میرین خونه های زوج یه سمتن، فرد یه سمت. توی فرعی هم همینطوره. یه سری هم خونه ویلایی هست، یه سری هم خونه های به هم چسبیده است که پشت ایناست. خونه های ما از این خونه های به هم چسبیده است. این خونه هایی هم که اینجا اینا آپارتمان نیستن، اینا خونه های دوبلکس هم به هم چسبیده هستن. همه جا مسیر پیاده روی هست. تو بعضی از شهرها که بزرگه 2 سمت مسیر پیاده رویه، یعنی هم برای پیاده روی به کار میره هم برای دوچرخه سواری. حالا مال ما این سمت الان برای دوچرخه و دیگه کالسکه و اینا از این سمت، اگه بخوای پیاده بری از اون ور راه میری. اینجا یه دونه زمین ورزشیه، اینجا زمین فوتبالشه که اینجا خاکیه، اون پشت زمین چمنه، اون سمتر زمین چمن مصنوعی که بشه تو هر هوایی استفاده کرد. این مسیرم یه مسیر خاکیه که میره داخل جنگل، یه جنگل کوچیک هست. همیشه هم ورودی جنگلا اگر ببینید یه نقشه میذارن، مینویسن که مثلا توی این جنگل چه چیزایی میتونی ببینی، مثلا پوشش گیاهیشو مینویسه، بعد مینویسه چه حیوانایی هست، بعد نوشته که چه قوانینی داره. اسب سوار نباید بیاد، سگ حتما باید ببندینش، ماشین و موتور هم نباید بیاد. خیلی وقتا هم مثلا یه کدی میذارن که بتونی اسکن کنی، بعد برات میگه که اینجا چیه. اینجا هم داره، میگه اگه میخوای مثلا مسیرتو پیدا کنی کدتو اسکن کن، این کدی که اینجاست رو اسکن کن و ببین. اگر بروشوری باشه خاص برای هر منطقه‌ای میذارن. یه نکته بگم راجع به سطل آشغال. توی دانمارک خیلی سطل آشغال کمه و این اولا خیلی برای من عجیب بود. الان ما تو کل این محلمون از اینجا تا اون سر فکر کنم اونجا که مدرسه است شاید یه دونه باشه. یعنی سطل آشغال خیلی کمه. اینم برای اینه که اگه مثلا با سگشون راه میرن آشغالاشو نندازن و اینا. یعنی مردم آشغالشون رو نمیندازن روی زمین علیرغم این که کمه، و اگر هم بندازن یکی دیگه میاد پشتش جمع میکنه. یعنی خیلی وقتا اونایی که دارن پیاده روی میکنن دارن آشغالا رو جمع میکنن. روز مشارکت داره شهر و محل. الان مثلا ما محله بومبرگن توی شهر اسکوینگه هستیم. ما روز مشارکت داریم، یعنی یه روزی و همه میان محله رو تمیز میکنن، جارو میکنن، بهش میرسن. اگه مثلا نرده ها رنگ بخواد، نرده هایی که برای مشاعاته، مثلا توی خونه قبلی ما نرده ها رنگ میخواد، مثلا همه میان با هم رنگ میکنن. شهر هم همینطور روز تمیزی داره، همه میان قرار میذارن با هم دیگه راه میفتن، آشغال جمع میکنن. بعدم آشغالا رو تفکیک میکنن، به همه کیسه میدن، دستکش میدن، بعد از این عصاهایی که برای جمع کردن آشغاله میدن. همه میان کمک میکنن، شهر رو تمیز میکنن. چون نمیشه بگی آشغال نیست، برای که جوونا میان بیرون مثلا آخر هفته ممکنه که یه چیزی میخورن بندازن زمین، ولی همه مشارکت میکنن، جمع میکنن. اینجا یه مهد نزدیک خونه ما
کنارش باز دوباره یه دونه مسیر پیاده روی اگه ببینید. مهده که 2 بخشه، یه حیاط این سمت داره، یه حیاط بزرگم اون سمت داره. زمینای بازی مهده و مدرسه ها توی دانمارک، اونهایی که زیر نظر کمون هستن، یعنی دولتی هستن، همشون بازن. یعنی هر وقتی شما بخوای بچه‌تو ببری اینجا بازی کنه، حتی اگه بچه‌ت بزرگتر باشه، کوچیکتر باشه، یه مهد دیگه بره، یه مدرسه دیگه بره، میری اون جلو در رو وا میکنی، خیلی راحت میری تو، از هر چی که اینجاست بچه‌ت میتونه استفاده کنه. الان بغلش یه خانه سالمندان ما داریم. من هیچ وقت داخلش نرفتم متاسفانه. آرسا میدونم رفته، چون بچه ها رو اینجا میبرن برای سالمندا شعر میخونن، نزدیک مثلا برنامه های مختلف. خیلی قوانین سختی دارن موقع مریضی و اینا. این 2 سال به خاطر کرونا خب خیلی کنترل بوده، من متاسفانه نرفتم. و اینجوری که شنیدم یک سریاشون توی یه سری خونه های کوچیک زندگی میکنن به شکل مستقل. بعضیشون اونجا عمومی هستن، بعضیشون میتونن توی این خونه ها زندگی کنن. اینها هم زیر نظر کمون هستش. اینجا هم بچه ها میان اسکیت سوار میشن روی این. اون پشتم یه جایی هست که بچه ها میان پارکور بازی میکنن. یه میله هاییه که مثلا این میله رو میگن میپرن از این میله به اون بازی میکنن. اینجا هم این ساختمون رو دارن سقفش رو عوض میکنن، تازه زدن. اینجا خیلی ساختمون قدیمیه، دارن دوباره بازسازیش میکنن. سوله است و برای ورزشه. مثلا زمستونا که هوا سرده کلاسای فوتبال این تو برگزار میشه، یا فیتنس داره، یعنی بدنسازی از صبح ساعت 5 صبح تا 11 شب. این ایستگاه اتوبوسه. خیلی وقتا ایستگاه اتوبوس فقط همین میله است. بعضی وقتا هم مثل اونی که اونور خیابونه 1-2 تا صندلی هست برای اینکه یکی بتونه بشینه. اما مهم اینه که روش نوشته چه اتوبوسایی از اینجا رد میشه، چه روز چه شب برنامه‌شو نوشته، چون شبا تعداد اتوبوسا کمتره. ایستگاهاش هم نوشته، یعنی میدونی که چه ساعتی چه اتوبوسی میاد از اینجا رد میشه. به ندرت خیلی اختلاف ساعت با این پیش میاد. خیلی وقتا سر ساعت، یعنی با برنامه از رو گوگل میزنی که چه ساعتی اتوبوس شماره 322 از اینجا رد میشه و میدونی که این برنامه با اون چیزی که گوگل داره میگه مچه، میای و اتوبوستو سوار میشی. یه پروژه است برای اینکه قراره که اینجا تبدیل بشه به یک خانه فرهنگ. نوشته هم میشه خانه فرهنگ و هم برای اوقات فراغت بچه ها و هم برای ورزش. نوشتم که کی تموم میشه. تاریخ تموم شدنش تو تابستون امساله. معمولا پروژه ها زودتر از اون تاریخی که میزنن تموم میشه. اگرم قراره که دیرتر شه، خب زودتر به مردم خبر میدن، دلیلشو میگن، تو روزنامه هم مینویسن. اینم یه مدرسه است که از کلاس 0 تا کلاس 9 توی شهر ما مدرسه است. از کلاس 0 تا 6مش این ساختمونه. بچهای کلاس 7 و 8 و 9 هم اونور خیابون ساختمون. این دوچرخه رو میبینین یا نه؟ این یه معلم مهد بود. این با 4 تا بچه که مثل یه حالت فرغونه، بچه ها رو گذاشته توش، میاد میچرخونه. اینجا خیلی میبینین که بچه ها رو میارن بیرون میچرخونن. با اینکه هوا سرده، داره بارون میاد یا باد خیلی زیاد. آلما هم که خواب تو هر هوایی دوچرخه سواری میکنن. نمیدونم میبینین اونور خیابونو یا نه که همه دوچرخه سواری میکنن. اینجا هم کلیسای شهره که خب کنارش هم قبرستونه. یه بار حتما میرم داخل و فیلم میگیرم که ببینید داخل این کلیسای خیلی کوچیک چطوری هستش و کلیساها اصلا توی دانمارک به چه شکلی هست. اینم آرایشگاهه. آرایشگاه توی دانمارک برای
زن، مرد، بچه یه چیزه. خیلی کم پیش میاد دانشگاهی که فقط برای خانوما یا فقط برای آقایون باشن. اون ور خیابون هم یه پیتزا فروشیه. خیلی از این جورا هست، نمیشه به اینا بگی رستوران، اینا ساندویچ و پیتزا دارن. توی شهر ما هم 2 هست. از این مسیر هم که بری میرسی به یک ریل قطار کوچولو که بین شهرهای کوچولو رابطه برقرار میکنه و خط قطار اصلی. این سمت هم یه ساختمونه بهش میگن کو توی قدیما مثل مسافرخونه بوده. این مربی مهده با بچه ها رد شد. کو یه جایی بوده که قدیما مثلا وقتی که سفر میکردن وسیله نقلیه راحت نبوده، خب به استراحتگاه نیاز داشتن، شبا میخوابیدن تو شهرهای مختلف. اینا رو حفظ کردن، تبدیل شده به محل برگزاری جشن‌ها، رستوران. بعضیاشون هم اتاق آماده کردن، مثل هتل‌های کوچیک اجاره میدن. خیلی خیلی محبوبه. الان این رستوران این کوه ما فقط هفته یه بار برای عموم بازه. در غیر این صورت روزهای دیگه باید غذا سفارش بدی برای جشن، نه برای اینکه خودت بخوای ببری خونه بخوری. نه، یه تعداد مشخصی میگه از این تعداد کمتر سفارش نمیگیره. قیمتش هم ببینید روش نوشته که اون روزای پنجشنبه که میتونی بیای اینجا فقط هم یه مدل غذا استایفلس بخوری، قیمتش نفری 148 کرون. حالا یه بار صحبت میکنیم که این غذا چیه. این یه جور غذای ملی دانمارکی هاست. این یه سوپرمارکته. شهر ما 2 سوپرمارکت داره. اسم این نتوه. فروشگاه هایی که روشون زرده یا اجناسی که روشون زرده یعنی این که ارزونن. این فروشگاه جزو فروشگاهیه که طولانی ترین ساعت کاری رو داره. از 7 تا ساعت 10 شب همه روزه تقریبا بازه. غیر از مثلا یه نصف روز فکر میکنم برای مثلا سال نو ممکنه تعطیل کنه، ولی بازه. حتما داخلش میریم و مقایسه میکنیم که بخوایم از این فروشگاه جنس بخریم چه فرقی داره با فروشگاه اون ور خیابون که اسمش سوپر بروکسنه. البته دانمارکی ها اینجوری تلفظ نمی کنن. اون فروشگاه قرمزه. اگه بخوایم از اون همون اجناسی که از این خریدیم بخریم گرونتر میشه. این هم کتابخونه شهره. اینجا هم یه دونه معاملات ملکیه. اینجا هم برای کارهای کفن و دفن بخوان انجام بدن باید بیاین. یه دفترهای مخصوصیه اینجا برای کارهای کفن و دفن. بغلش هم یه دونه معاملات ملکی دیگه است که راجع به کارشون تو دانمارک صحبت. برای خیابون یه دونه ماشین فروشیه. اینا که می‌بینید ماشینایی که گوشه ماشین دست دومه. برای فروش تعمیرگاه هم داره. اینم تابلو مربوط به بنزینه. یه لحظه اینا رو میتونید جای مختلف تو دانمارک ببینید. روش علامت معلول رو داره. کسایی که توی خونه کسی رو دارن که مشکل داره، یه پیرمرد پیرزن که تنها زندگی میکنن، بخواد هر جا بره این ماشینا در خدمتشونن، باشون قرار میذارن، میان میبرنشون این ور اون ور. یعنی وقتی تحت حمایت کمونن این خدمات رو بهشون میدن. این تابلو مربوط به بنزینه. اولا نوشته چیا اینجا هست. خب یه سوپر بروکسن هست، زیرش نوشته پست، یعنی اینکه اینجا میتونی بسته ای رو پست کنی، یا اینکه اگه بخوای یه چیزی رو سفارش بدی برات بیارن میتونی بگی که میای اینجا تحویل میگیری. بعدش اوکو اسم یه جاییه که برای بنزینه، یعنی یه پمپ بنزینا اینجا بر خودشون شرکت های خصوصی یعنی پمپ بنزین زدن، بر همین اسمای مختلف دارن. واسه یعنی اینکه میتونی ماشینتو بشوری. قیمت بنزین هم نوشته اکتان 100 داره، اکتان 95. بنزین
نوشته بنزین با اکتان چند میتونی بزنی، قیمتش مثلا امروز 13 کرون و 9 آیه است، زیرش هم نوشته دیزل 11 کرون و 69. توی خیلی از پمپ بنزینا تقریبا همشون یه دستگاه است برای تنظیم باد، برای تنظیم باد دوچرخه هم هست. حالا من مطمئن نیستم این رو بشه برای دوچرخه هم استفاده کرد، سعید و آرسان بهتر میدونن، ولی برای تنظیم باد چرخ خودت میتونی اینجا انجام بدی. این هم پمپ بنزینه، هم توی دیزل بزنی هم بنزین بزنی. و اینکه وقتی که میری داخلش دستمال داره، دستکش داره، همیشه داشته، نه به خاطر کرونا، از اول که ما اومدیم اینجا دیدیم میتونی با دستکش بگیری بزنی و پولشو کسی نیست که بگیره. اینجا با کردیت کارت اول کردیت کارتتو میزنی داخل، بعدش کردیت کارتتو وقتی شناخت در میاری، بعد بنزین رو میزنی، وقتی که معلوم شد چقدر میشه خودش به طور اتومات از کردیت کارتت پول کم میشه. دانمارکی‌ها عاشق گل و گیاهن، کمتر کسی رو می‌بینی بیاد خرید گل و گیاه نخره. اینجا مثلا یه سری دستای کوچیک لاله است، یه سری شاخه های مختلفه طبق اینکه هر فصلی چی بیاد، و اینا هم گله. بعد این چیزا رو از جنگل جمع میکنه اگه یکی خواست خودش سبد بر خودش درست کنه. اینا هم که گل‌هاییه که با پیاز میخری میذاری توی خونه، بعد خیلی زود اینا گل میدن. وقتی هم گلشون تموم شد اینا رو تو باغچه میکارن. خیلی از فروشگاه تو دانمارک یه سری از اجناس رو میذارن بیرون، یعنی باید اینجا ورداری بری تو حساب کنی، کسی نیست اینجا که بیاد وایسه بهت اینا رو بده، خودت برمی‌داری. خاک هست، زغال هست، و اینا رو که میبینین همشون دونه پرندن. دانمارکی‌ها خیلی خیلی زیاد برای پرنده ها دونه میخرن و توی حیاتشون میذارن. اینجا هم وسایلی که خیلی برای خونه نیازه و خیلی ارزونن، اینا رو همجوری بیرون میذارن. و یه چیز دیگه که میخوام اینجا بهتون نشون بدم، اینجا اون جاییه که باید بیای و اون قوطیایی که در واقع گرو ازت گرفتن و پس بدی. قوطی‌ها رو وارد این میکنی، بعد بهت طبق تعداد قوطیات بهتون یه رسید میده و میرین پولتون رو میدین. اینجا همون جاییه که میتونی ماشینتو بشوری. خب دستگاهه، کسی نیست که برات بشوره، باید بری تو اون پروگرامی که میخوای انتخاب کنی. جلو درم آب و صابون معمولا هست اگه بخوای لاستیکاتو بشوری یا یکم به شیشه هات بزنی. ولی اینجا اون فرهنگی که داخل ماشینو بتونی بشوری یا تمیز کنی خیلی به ندرت پیدا میشه. یه جاهای خاصی باید بگردی پیدا کنی، ولی معمولا این شکلیه. اون دستگاه زرد که اونجاست برای خرید و تعویض کپسولای کباب پزه. کپسول گاز تو هر وقت شبانه روز میای اینجا میدی به دستگاه، در واقع دستگاه هم بهت یه دونه پرشو میده، میتونی یه دونه نو هم بخری. خب اینجا هم یه دونه سطل آشغال هست. اینجا هم که اون واگنای خریده که میتونی اینجا برداری ببری. این جعبه هایی که میبینین سمت راست روش نوشته تک، اینا برای تحویل لباس و کفشن که بشه کس دیگه ای ازشون استفاده کنه. ارگانهای مختلفی از این کانتینرها جای مختلف میذارن و روش مینویسن که این لباس یا کفشی که شما اهدا میکنین به کی میرسه. بعضی از مدلاش هم هستن که اصلا فقط برای بازیافته، یعنی نوشته که قرار نیست ازشون استفاده کنه، اگه پارچه خرابی، پاره‌ای چیزی دارین میتونین بندازین توشون. بعد پشتش هم یه جاییه برای تحویل بطری‌های شیشه‌ای یا روزنامه، کاغذ، پلاستیک. اگر که تو خونه جا نداشتی، چون شیشه ها رو ما هنوز فعلا بهمون هیچ سطلی ندادن برای شیشه، باید بیای اینجا تحویل بدی بذاری توی این کانتینرها، میان اینا رو خالی میکنن. اگرم خیلی چیزای بزرگ داشتی که باید ببری خارج شهر. خب این کل شهر ما بود، همین تموم شد.
یکی دوتا هم اطراف شهر کارخونه، نمیشه بگی کارخونه، مثلا یه جایی هست که تولید غذای دامه یا یه جایی هست که مسائل ساختمونی میشه گرفت. چند شرکت های کوچیک کوچیک. یه دونه هم خیابون هست که خیابون صنعتیشه پشت همین جایی که ما الان داریم راه میریم. اونم شرکت های کوچیک کوچیک حمل و نقل، چوب و از این چیزا داره. آلما خانومم بیدار شد از چرتش دیگه. گردش ما هم تموم شد، بریم خونه. بریم. این ساختمون که میبینین ساختمون کلینیک پزشکیه. روش هم نوشته دکترها، زیرش هم نوشته شهر اسکرینگه که شهر ما هستش اینجا. ولی خب وقتی که میای ثبت میشی همون موقع طبق آدرس دکترها که به نزدیکن جا دارن معرفی میکنن. یعنی خودت نمیتونم توش زنگ بزنی بیای اینجا. اگه دکتری که بهت گفتن رو کارتت نوشته اینجاست میتونی بیای اینجا. این سمت هم یه جا روش نوشته کلوب. اینجا برای بچه های که بالای کلاس 4، یعنی بزرگتر از کلاس 4، اینا پدر مادراشون اینا رو می نویسن توی کلوب هایی که مال خوده، یعنی مثلا وابسته است به خود مدارس ولی تو خود مدرسه نیست. و اینا بچه ها بعد مدرسه میان اینجا، مربی هست، بازی میتونن بکنن، ورزش میتونن بکنن، کتاب میتونن بخونن، مشقاشون رو بنویسن تا وقتی که عصر، معمولا تا ساعت 5 بازن. پدر مادرشون که از سر کار میان بیان دنبالشون. هزینه داره برای پدر مادرها ولی خب همه تقریبا مجبورن دیگه اگه بخوام، چون زن و مرد هر دو کار میکنن. هزینهش زیاد نیست، خیلی هم خب محبوبه.